خانم سرمدی، جانم. الان من کل جدولای پیش‌فرض‌ها رو حفظ کردم و یاد گرفتم. آفرین، خیلی مرحله مهمی رو پیش بردی ها، میدونستی؟ واقعا؟ آره، سخت‌ترینش همونه، بقیه‌شو برات مثل آب خوردن امروز میخوام حل کنم. آره تو واقعا مشکلت ایراد چیه داره. خوشگلم؟ چون بگو. نمیتونم ازش استفاده کنم، نمیدونستم کجا خب استفاده میشه یاد امروز یه بدی؟ حرفه‌ای میخوام ازتون بسازم. تو چه مبحثی؟ مبحث تبدیل واحد. یه مرسی. مبحثی که خیلی از دانش آموزا من میدونم توش مشکل دارن، خیلی راه ها براش گفته میشه، خیلی مدل ها داره، خیلی روش های مختلف داره. ما قرار آسون ترینش رو بهتون بگیم، سریع ترینش، بهترینش، که فکر میکنم اشتباه بچه ها توی این روش واقعا کم میشه. دیگه ما هی باید بگردیم کارا رو آسون کنیم دیگه، از اون سختی کار یه ذره نجاتتون بدیم ایشالله. خب چی کار کنیم برای تبدیل واحد؟ من اولین چیزی که میخوام بگم یه تبدیل واحد یک بعدیه، یعنی تو فضای یه بعدی، یعنی ساده ترینش، اینجوری بگم بهتره. با یه مثال میخوام براتون اینو حلش کنم، راحتش کنم. مثال ما اینه، میگه 5 سانتی متر بگو معادل چه عددی بر حسب کیلومتره. خب من هم عددم و فعلا ساده بهتون گفتم، همین که پیشبندها رو خیلی سخت نکردم، فعلا یه چیزی که خیلی معموله واسهتون، دیدید زیاد اینو. ببینید، اولین قدم اینه که شما بفهمین آیا فضایی که من دارم توش کار میکنم مشابه هم هست یا نیست. یعنی چی؟ من تو فضای تبدیل واحد طولم سانتی متر، کیلومتر. این خیلی مهمه بچه‌ها. مثلا یهو میبینین که یه سوال اشتباهه یا یه چیزی رو شما متوجه نشدین. دو طرف رابطه حتما موازنه داره، یعنی اگه این ور طوله، این ورم حتما باید طول باشه. آفرین. یعنی من میام میگم برای راحتی کار مترا رو چیکار میکنم؟ با هم خط میزنم، یعنی خیالم راحت شد که فضای من یه فضای یکسان و مشابه در دو طرف رابطه منه. وقتی این کارو کردم، حالا میام میگم پیشبندها میخوام معرفی کنم. همون چیزی که گفتی دخترم، حفظ شدم، گفتم آفرین این خیلی مهمه. کجا به دردت میخوره؟ اینجا. ببین عزیزم، سانتی تو اون جدول تبدیل واحد نوشته بودم برات 10 به توان، آفرین، -2. باریکلا دخترم، -2 می‌نویسم اینجا، معرفی میکنم. بعد پیشوند کیلو رو معرفی میکنم. دوباره باید برگردیم به کجا؟ این دفعه پیشوندهای بزرگ کننده، بله، که 10 به توان چند بود؟ 3 بود. خب این مراحل رو قبلا رفتیم یاد گرفتیم، اینجا فقط معرفی کردیم. حالا الان قدم بعدی اینه که من چیکار کنم، چجوری از اینا استفاده کنم. میگم کاری نداره که توان سمت چپ، خب باید منهای چی بشه؟ توان سمت راست بشه. فعلا با پایه هاش اصلا کاری نداریم، فقط چی گفتیم؟ توانها. آفرین. توان سمت چپ من، ببینین دورش یه خط میکشم، چیه؟ آها، -2. منهای، این منها مال فرموله. توان سمت راستم چیه؟ -3. ولی باید اینا رو از همدیگه چی کار کنیم؟ آها، آفرین، کمش کنیم. -2 -3 حاصلش میشه -5. اگه خاطرتون باشه تو ویدیو جدول پیشوندها گفتیم ما همه عددهامون نماد علمی هن. یعنی همشون توانی از 10 باید باشن. پس اینم از این قاعده مستثنا نیست. یعنی الان این میشه 10 به توان -5. پس من چیکار کردم؟ تبدیل واحدم رو انجام دادم، همه مراحلش رو رفتم، میمونه یه کار دیگه که باید انجام بدم. این دیگه قدم آخره. قدم آخر میگه که تو برو ببین من چه عددی رو اصلا قرار بود تبدیل کنم به کیلومتر. ما میخواستیم ببینیم 5 سانتی متر معادل چه عددی بر حسب کیلومتره. خب من تبدیل واحدش رو که پیدا کردم، میگم اینو باید توی عدد 5 چیکار کنم؟ ضربش کنم. یادتون باشه باید ضربش کنیم، یعنی 5 ضرب در
10 به توان منفی 5. یعنی چی اصلا این؟ یکی میپرسه بابا این همه راه رفتیم مثلا نفهمیدم منظورت چی بود. میگم خب منظورم اینه که 5 سانتی متر معادل چه عددی بر حسب کیلومتر؟ 5 ضرب در 10 به توان منفی 5. این شد یه مثال برای تبدیل واحد یک بعدی. حالا یه نکته خیلی مهم اینجا میخوام بهتون بگم، اونم مال وقتیه که شما میبینید دو طرف موازنه داره، یعنی این وقت طوله یا زمانه، جرمه، اما یه طرف پیشوند داریم یه طرف پیشوند نداریم. پس مثال 2 شدیم، اینو بذاریم 1، مثال 2. همینو میگم که شما مقایسش کنیم. میگم 5 سانتی متر رو بگو چند متره. یعنی کیلو رو چیکار کردم؟ به دردم نمیخورد، برش داشتم، برو خونتون، نمیخوایمت. فقط واحدهای مثل هم میتونن به هم دیگه تبدیل بشن. آفرین، متر. پس خیالم راحته که درسته. حالا میام پیشوندهامو معرفی میکنم. این بر که سانتی جدول به من میگفت سانتی 10 به توان منفی 2. خب میمونه این ور شما به من میگی که اینجا که من هیچ پیشوندی ندارم. حتی گاهی بعضی از بچه‌ها اینو میلی میگیرن، ولی من میگم نه، اگر این میلی بود باید یه ام دیگه هم اینجا قرار میگرفت، اما اونو نداریم. پس این میلی نیست. این یعنی من اصلا پیشوند ندارم، چون یه دونه عبارت طول واحد کمیت طولم متره. اینجا میگم وقتی دیدم پیشوند ندارم میذارم 10 به توان 0. پس چی شد؟ قاعده این شد. یه نکته گفتیم، یه استثناء داریم میگیم گاهی این حالته پیش میاد. چجوری پیش میاد؟ وقتی متر رو از دو طرف زدیم، گرم مثلا از دو طرف زدیم، ثانیه از دو طرف زدیم، یه طرف میبینیم هیچی نداره، یعنی هیچ چیزی کنارش نیست، حذف شد کلش. پس می نویسم اگر پیشوند نداشتیم چی کار میکنیم؟ هول نمیشیم، نگران نمیشیم، نمیترسیم از سوال. میگیم آقا به جاش بذار، به جای آن 10 به توان 0. آفرین، میگذاریم. پس قاعده اینه، مدل اینه، اگه پیشوند نداشتیم چی بذاریم؟ 10 به توان 0. خیلی خوبه، آفرین که شماها با من همراهین. حالا من میگم فرمول من چی بود؟ توان سمت چپ باز همونه منهای توان سمت راست، حاصلش میشه منفی 2. صفر که اثری تو جمع و منها نداره. خب شد چی؟ 10 به توان منفی 2. این شد تبدیل واحد من. اما یه قدم دیگه مونده. کی میگه؟ اون زرنگا الان میگن تو چی باید ضربش کنیم؟ 5 ضرب در 10 به توان منفی 2. پس فهمیدم 5 سانتی متر معادل 5 ضرب در 10 به توان منفی 2 متره. یعنی اینکه این دو تا عدد مثل همن. من چه اینو بگم چه اینو، یه جاهایی اینو لازم دارم، یه جاهایی این عدد رو میخوام. خب امیدوارم که تا اینجا تبدیل واحد رو خوب یاد گرفته باشید. میخوام یه مسئله به تو بدم، اونی که به من گفتی چی کار کنم، کجا برم، حالا از این جدول چه استفاده کنم، یه مسئله بدم ببینم یاد گرفتین. همش من نباشم، شما هم بیاین دیگه. خب اون مسئله رو میخوام الان براتون بنویسم. شما هم کاغذ قلم بیارین. خانم سرمدی، جانم. من این مسئله رو حل کردم. فکر میکنم که درست باشه. میشه شما هم یه نگاه بندازین ایرادش رو بگیرین برام؟ حتما عزیز دلم. مرسی. خواهش میکنم. خب خوشگلا بیاید شما ها با من
این کار رو انجام بدید. شما فرض کنید که دارین ورقه این دختر عزیزمون رو سعی میکنین. خب ببینید آیا اصلا ایرادی داره نداره، متوجه ایرادش میشید یا نه. من چند لحظه صبر میکنم، اول شما سعی کنید بعدش من. خب خوب بررسی کردین، دیدین. حالا نگاه کنین، ما میایم میگیم که ببینیم چی کار کرده این دختر ما. 120 متر رو قرار بوده تبدیل کنه به میکرومتر. اول نگاه کرده، خط زده، آفرین، این کار خیلی درسته. گفتیم ببینیم آیا دو طرف رابطمون در حالت موازنه هستن، هر دو از یک جنس کمیت هستن یا نیستن. خب بله متره، این طرف هم متره. بعد خیلی خوب حل کردی، آفرین. حواست بوده که وقتی متر رو با متر خط زدی دیگه اشتباه نکردی. گفتی آره یعنی من اینجا الان دیگه پیشوند ندارم. پس وقتی پیشوند ندارم، نکته‌ای که گفتیم تو ویدیو قبلی، گفتیم ما وقتی پیشوند نداریم به جاش چی میذاریم؟ 10 به توان 0. آفرین، امیدوارم که خیلیاتون مثل این دختر عزیز ما درست حل کرده باشید. باریکلا. بعد این یکی هم بچه‌ها پیشوند ما میکرو بود، 10 به توان منفی 6. حالا فرمول چی میگفت؟ تبدیل واحد اینجوری میگفت که توان سمت چپ، ببینید فقط با توانا کار داریم، آفرین، 0 منهای توان سمت راست که منفی 6. ما اینجا یه منفیمون مال فرموله، یه منفیمون مال عدد توان سمت راستمونه که منفی در منفی با هم ضرب شده مثبت. تا اینجای کار این دختر ما کامل درست رفته، واقعا درست. آفرین. بریم ببینیم ادامه کار رو چی کار کردیم. گفتیم وقتی که ما توانها رو از هم کم کردیم، همه عددهای ما باید چی باشن؟ نماد علمی، یعنی توانی از 10 باشه. خب ببینیم دخترمون درست نوشته. آها، این ایرادیه که بچه‌ها فکر کنم شماها متوجه شدین. خیلی ها این اشتباهو میکنن، نه تنها این دخترم، خیلی های دیگه ممکنه که تو تبدیل واحد این اشتباهو داشته باشن. یعنی چی کار نکرده؟ بگیم آفرین، اینو باید توان 10 قرار میداده. قرار ما بود نماد علمی باشه، توان 10 باشه و بعد ضرب کنیم تو عددمون. حالا که شد 10 به توان 6، اجازه دارم که تو عددم چیکار کنم؟ ضرب کنم. پس ما اصلاحش میکنیم، میگیم این 6 نباید خودش ضرب بشه، اول باید بشه توانی از 10. پس 10 به توان 6 ضرب بشه تو 120. پس می نویسیم 120 ضرب در 10 به توان 6. البته اینو میشه ساده تر کرد. یعنی چی؟ یعنی من دیگه بگم 120 رو بگم 12 ضرب در 10. اینم بهتون یاد بدم که ما میتونیم نماد علمی بنویسیم. یعنی به جای 12 بگیم، به جای 120 بگیم 12 ضرب در 10 ضرب در 10 به توان 6 و ساده بشه 12 ضرب در 10 به توان چند به نظرتون؟ بگین. آها، این وقتی توان نداره یعنی توانش 1. آفرین، 1 رو با 6 جمع میکنیم میشه 7. الان 12 ضرب در 10 به توان 7 به شکل نماد علمی کامل نیست، یه رقمی باید بشه. یعنی یه کار دیگه هم میتونستیم انجام بدیم. بگیم 12 رو بگیم 1 و 2 ضرب در 10 به توان چند؟ 1 ضرب در 10 به توان 7 که حالا اینا با هم میشه 1 و 2 ضرب در 10 به توان 8. این کاری که من اینجا انجام دادم بچه‌ها، نوشتن عدد به صورت نماد علمیه. یعنی چی؟ یعنی شما میایین عدد 12 رو یه رقمی میکنید. یعنی چی؟ یعنی زیر پشت ممیز من فقط یه رقم باشه، اونم غیر از 0. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 میتونن باشن، اما 0 نمیتونه باشه. عدد 2 رقمی 3 رقمی اصلا. پس 12 میشه 1 و 2 ضرب در 10 به توان 1. چجوری این کار کردم؟ یه ممیز فرضی. وقتی عدد من ممیز نداره، خودم یه ممیز فرضی میذارم جلوی عدد.
بعد اینو انقدر حرکتش میدم به سمت چپ که فقط یک رقم غیر از 0 پشت ممیزم بمونه. یعنی میاد اینور و چون به فقط یک رقم حرکت کرده به سمت چپ، توانش میشه 1. دوباره بگم اینو. چی گفتم؟ 12 رو میخوام نماد علمی کنم، یعنی یه رقمیش کنم. یه ممیز گذاشتم جلوی عددم، انقدر آوردمش عقب که پشت ممیز من فقط یه رقم بمونه. پس چون یه رقم حرکت کرد به سمت چپ، توان منم شد 1. حالا 1 و 2 پایه ها که برابره، توان ها با هم جمع میشه، یعنی 8 بوده 1 به علاوه 7. ایشالا که اینو خوب یاد گرفتین. ایراداتون یا هر چیزی که فکر میکنین نیاز بیشتر توضیح داده باشه رو حتما به من بگین. مرسی. خانم سرمدی